قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر الله الأول الذكر من أفضل العبادات وأيسرها، وحركة اللسان أخف حركات الجوارح وأيسرها، ولو تحرك عضو من الإنسان في اليوم والليلة قدر حركة اللسان لشق عليه غاية المشقة بل لا يمكنه ذلك. دوم چیزی که برای یک طالب علم مهم است این کثرت ذکر الله عز و جل است. در حقیقت خیلی یک عبادت خیلی عظیم و بزرگ است و حتی خیلی یک عبادت خیلی آسان است و در این مشقت نیست که طهارت لازم باشد، وضو گرفتن لازم باشد، حتما باید در یک مکان خاصی باشی. نه، این شروط نیست. حتی در هر کجایی که باشی، در حالتی که سالم هستی، غیر سالم هستی، ثروتمند هستی، غیر ثروتمند، سواری هستی، غیر سواری، در مسجد هستی، غیر مسجد، در یعنی در هر جا که باشی حتی آسان ترین است، حتی در زبان آسان ترین است بتونی ذکر الله عز و جل انجام بدی. پس از بزرگترین عبادت هم از بزرگترین است و هم از آسان ترین عبادت است. الذکر من افضل العبادات و ایسرها، ذکر از افضل ترین عبادت و از آسان ترین عبادت است. و حرکت اللسان اخف و حرکت الجوارح و ایسرها، حرکت زبان خفیفتر است، آسان تر است از حرکات جوارح. از حرکات جوارح چی است؟ آسان تر است. همینجا در یک جا نشستگید 50 نفر اشکار میکنی، پیچت میزنی در جای نشستگید، پس آسان است نه؟ استوش متی از این خود در حدیث ذکر میشه که هر کسی که اگر ضمانت بدهد همین گوشتی که در بین دو لبش است و اون گوشتی که در بین دو پاش است، هر کسی که همین را حفاظت بکند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که من ضامن میشم که برای داخل شدن جنت همین نفر من ضامن میشم، چون که به همین کلمه است، به همین زبان است، به همین یک گوشت است که خیلی خرد است، به همین است که انسان وارد جنت میشود و به همین است که وارد جهنم میشود. به همین زبان است که انسان درجهش پیش الله عز و جل بلند میشود و به همین زبان است که درجهش پیش الله عز و جل پایان میشود. به همین زبان است که به دست می آورد رضامندی الله عز و جل را و به همین زبان است که به دست می آورد خشم و غضب الله عز و جل را. حتی در روایت میاد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که انسان وقتی که میبینه که بدون توجه و تفکر، بدون دقت یک کلمه میگه که سبب میشود که 70 سال در جهنم میموند بسبب همین زبان. ولو تحرك عضو من الانسان في اليوم والليله بقدر حركه لسانه لشق عليه غايه المشقه، اگر حرکت بکند عضوی از عضوهای انسان در یک شبانه روز به قدر حرکت زبانش، به قدر اندازه حرکت زبانش، لشق علیه غایت المشقه، بسیار برای مشقت میاد. بل لا یمکنه ذلك، حتی امکان ندارد که طاقتش داشته باشد. اون طوری که زبانش حرکت میکند همون طور دیگر از عضوهای انسان اگر حرکت بکند طاقتش ندارد. بعد پس ببینید که الله عز و جل یک نعمت دیگه است که میتواند که چقدر از این انسان استفاده بکند. الثاني أمر الله بالاكثار من ذكره فقال يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وأخبر أنه سبب الفلاح قال تعالى واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بله، الله عز و جل امر کرده است بس زیاد ذکر کردن، نه اینکه با کم ذکر کردن، بلکه با چی؟ با زیاد ذکر کردن. کم ذکر کردن از صفت کی است؟ از صفت منافقین است. چون کلام بیان کردیم کم ذکر کردن از صفت منافقین است، زیاد ذکر کردن از صفت مؤمنین است. هیچ ذکر نکردن اکنون چی نامش بگذاریم دیگر، کمش که منافقین میکنه. الله میفرماید و اذا قاموا للصلاه قاموا كسالى، وقتی که به نماز بخزن و تنبلی به نماز میخزن، صفت منافقین در رابطه با نماز. چی میگن؟ ولا یذکرون الله الا قلیلا، ولا یذکرون الله الا قلیلا، و ذکر الله عز و جل میکنه مگر اندک، یعنی کم ذکر میکنه. پس وقتی منافق کم ذکر بکند پس چی برسد حال دیگر کس؟ پس زیاد ذکر کردن از صفات مؤمنین است، کم ذکر کردن از صفات منافقین است. الله عز و جل امر کرده است بس زیاد ذکر کردن، چون که میفرماید یا الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا، ای کسانی که ایمان آورده هستید شما زیاد ذکر بکنید.
زیاد ذکر بکنید. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. و ذکر الله عز وجل، تسبیح الله عز وجل، تسبیح الله عز وجل صبح و شام، تسبیح الله عز وجل بیان بکنید. و همچنین الله عز وجل از صفات مؤمنین چون که بیان کرده، صفات مردهای مؤمن و زنان مؤمن، این و ذاکرین الله کثیرا و الذاکرات، چون که الله فرمود در سوره احزاب ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتين والقانتات الى آخره. مردان از مسلمان، زنان از مسلمان، زنانی مردان از روزه گرنده، زنان از روزه گرنده، قائم و قانیت و متصدق متصدقات الى آخره. بعد میگه و ذاکرین الله کثیرا و الذاکرات، مردان زیاد ذکر کننده و زنان زیاد ذکر کننده. عوضش پاداش چی است؟ اعد الله لهم مغفرة و اجرا عظیما. الله براشون مغفرت و اجر عظیم و بزرگ براشون آماده کرده است. یک کسی که همین صفات داشته باشه، زیاد ذکر کننده. و همچنین الله عزوجل خبر دادن که زیاد ذکر کردن از اسباب چی است؟ از اسباب فلاح و رستگاری است. چون که الله میفرماید که واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون. الله عزوجل ذکر زیاد بکنید باشد که شما رستگار بشوید. حتی در هنگام جنگ، یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا الله کثیرا. چون که بعضی از علما میفرماید که در این آیات و آیاتی که بعدش میاد الله عزوجل با 5 چیز مهم الله راهنمایی میکرد مؤمنان را. اولا ذکر الله عزوجل، اولا ثابت قدمی در مقابل دشمن. یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم، وقتی که شما دشمن ملاقات میکنید، فاثبتوا، ثابت قدم باشید. واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون، ذکر الله زیاد بکنید. سوم و اطیعوا الله و رسوله. چهارم ولا تنازعوا، اختلاف نکنید، زیرا اختلاف علت چه میگه که فتفشلوا و تذهب ریحکم، شما سست میشوید، قوای شما، حیثیت شما، عظمت و منزلت و جایگاه شما در مقابل دشمن چه میشود؟ جایگاه شما پایان میشود و دیگه شما هیچ قدر و منزلت نداره وقتی که در بین شما اختلاف است، تنازع است. اما میگه که ببین اینها خواهان فتح قدس هستن، در حالی که در بین خودشان 2 نفر با هم میشن، با هم جور نمیگیرن، درست نمیگیرن، بس های خودشون میگن مسلمان‌ها بس های خودشون میجنگن. الله میفرماید ولا تنازعوا، اختلاف نکنید، اختلاف شر است، اختلاف قوای شما را از بین میبرد، شوکت شما را از بین میبرد. و امروز نگاه میکنیم که امت اسلامی که خار و ذلیل گشتگی هستند، در همه جا تحقیر مسلمان است و اسلامیت است به سبب اتفاق نبودن مسلمان ها است. در حالی که قرآن کتاب واحد است، در حالی که پیامبر آخرین پیامبر است، الله عزوجل واحد است و دین واحد است، یک دین است، اما با دیگرش اختلاف میکنه. در حالی که اکثر مسائل بخصوص مسائل اعتقادی، مسائل چی هستند بین اهل سنت و جماعت اتفاقی است و اتحادی است، بازم بین دیگرش میشن در مسائل مبنی فروع بین دیگرشون تنازع و اختلاف. یک مسئله که اگر تحقیق میکنیم مسئله فقهی است، مسئله فروعی است، اما بین دیگر چی است؟ بین دیگر اختلاف و تنازع، در حالی که این شر است و هیچ رعایت یک دیگر نیست. هر کجا بشود حتی کوچکترین اختلاف باید که حتما در اینجا باید یک کلام بکند، باید حتما یک جواب بدهد، باید حتما در یک گپ بزند. یعنی حتی تو جای یک طور تربیت شده ایستادن که یعنی اکثریت، یعنی که طاقتی توانایی حتی یعنی در یک مسائل فروعی اختلافی با هم طاقتی بودنی با برادرش ندارد. خب باشد 2 ساعت یا یک روز 2 روز ببینید که اختلاف میشه. شما نگاه کنید حتی تو جایی که تاثیر کرده است در مسائل دنیوی اختلاف نیست، ماشاءالله زیاد جماعت را دیدیم و حالا هم دیده ایستادیم در یک کارخانه کار میکنن 20 نفر 30 نفر 50 و 100 نفر، یک کار مشکل نیست با هم، چون مسئله دنیا است نه. اما هر کجا مسئله دین بشود با هم چی میشه؟ اختلاف میشه. الله میفرماید که ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات، شما مانند کسانی نباشید که وقتی که بینات و حجت و دلیل و علم براشون اومده اختلاف کردن. این صفات اهل کتاب است. و همچنین الله میفرماید ولا تکونوا من المشرکین من الذين فرقوا دینهم و كانوا شیعا، مانند مشرکین نباشید. یکی از شباهت به مشرکین تفریقه در دین است، اونها فرقوا دینهم و كانوا شیعا، اونها شاخه کردن دینشون را و یک گروه شدن. کل حزب بما لديهم فرحون، و هر حزب در نزد چیزی که هست از حق و باطل به همو خوشحال هستند. و امروز نگاه کنیم که در حقیقت همین است، هر کس در هر یک حزب جماعتی هست به همو خوشحال است و همون دین میتونه همون جماعت خودش. از این خاطر است که ولا و برا و دوستیش بر اساس همون جماعت است. ولا و برا و دوستیش بر اساس همون جماعت است. و اگر انسان در حقیقت همین آیات خوب درک بکنه
خوب دقت بکند والله که بسیاری از احزاب و جماعت را میشناسد که چگونه آنچه که در نزد خودشان هست با اون خوشحال هستند. یعنی یک چیزی هست که فقط در بین خودشان است، در بین اونها باشه، بعد متوجه میشه، بعد درک میکنی که من بیگانه هستم در بین اینها. همین وقت میفهمی که انمی حزب است. چه وقت ما حزب میفهمیم؟ وقتی که ولا و دوستی بین خودشون فقط بکنن، ولا و دوستی و دیگر مسلمانان را بیرون بکنن و دین فقط تنها حق بدن فقط منحصر در اون جماعت و حزب خودشون بکنن. پس همین علامات را در هر جماعت و حزب دیدید، پس بدونید که انمی حزبی گمراهی و ضلالت است و این تا جای دوام نمیکند. ولو اینکه برای جهاد یا اینکه برای نصرت مسلمان ها هم جمع شدگی باشه. به خاطر چی؟ به خاطر که بنیاد همه جماعت بر باطل است و حزب است و جماعت است و گروه است. از این خاطر است که همین جماعت ها که از صفاتشون مثل که وقتی که اشتباه اونها گفته بشود، رحمک الله، وقتی که اشتباه اونها گفته بشود اشتباهشون قبول نمیکنن، نمیپذیرن. اگر باطل بودن اونها بیان بشود، ناحق بودن اونها بیان بشود، یا که اشتباهشون وقتی که براشون بیان کرده بشود، ببینید که بعد از او 6 7 یا که 10 تا سلسله است علمای سلاطین یا که علمای باطل یا که علمای اهل ارجاء، ببینید که سری ها چی شدن بر اومدن. برای چی؟ آیا من کدام خلاف در دین کردم، در اصول دین کردم؟ فقط این که باطل بودن شما حزب بیان کردم، به خاطر اینکه در اینجا به خطا رفتید، به خاطر اینکه مردم حزب گروه کردید، از این گروهتون کفار و دشمنان اسلام شما را استفاده کردید، مسلمانان را استفاده کردید. یعنی اگر یک مسلمان مورد ستم قرار بگیرد نمیخواد تا اینکه این رئیس حزب یک حرفی بگه، تا اینکه یک سخنی بگه. اگر مسلمان در ظلم ستم باشد، باید که همین تا زمانی که این رئیس حزب یک حرفی نکرد، باید که یگان کار نشود، از مسلمان دفاع نشود، یا اینکه اگر از اون خود همین حزب باشد و از اون خیلی دفاع میکنه. پس ببینید که این همش از همین مشکلاتی چه از حزب بازی است. بله اگر یکی از افراد جمع میشوند به خاطر نصرت دین الله عزوجل ولی بدون تعصبیت، یگان مشکلی نیست. یک جماعت جمع میشود به خاطر چی؟ به خاطر چی که باید جمع بشن، به خاطر نصرت دین الله عزوجل، یگان مشکل نیست. اما فقط همین جمع شدنشون فقط دین همه ندونن و دیگران بر باطل، یا که دیگر کسایی که خدمت با دین الله عزوجل کردن، کار اونها را، عمل اونها را ناچیز نشمرد. یعنی هر کس دین اسلام دین وسیع است. عده میبینید که تألیف مشغول هستند و تألیف میکنن و کتاب نویسن، عده در دعوت مشغول هستند و عده دیگر میبینید که در جهاد و عده، همه این چیز همه این دین هستند. یکی از اینها دین توخا نیست. از این خاطر است که میبینید که جماعت دیگر میبینید که یک جماعتی خاص دین را فقط منحصر کرده است، نجات مسلمان ها را در این زمان فقط منحصر کرده است در دعوت فقط، و شدن یک جماعت تبلیغ که فقط تنها همین، یعنی حق همین است، نجات مسلمان فقط همین است. اشتباه است. و که عده دیگر در یک بخش دیگری. پس همه اینها چی هستند؟ همه اینها دین هستند، نه یکی از اینها، همه اینها دین هستند. پنجم این است که ولا تنازع، چهارم ولا تنازعوا، و پنجم واصبروا، صبر بکنید. پس ثبات، ذکر الله عزوجل، اطاعت الله و رسول و اختلاف نکردن، چهارم، و پنجم صبر. ان الله مع الصابرین، الله با همراه صبر کننده است. الثالث من ذكر الله ذكره ربه سبحانه، قال تعالى فاذكروني أذكركم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. متفق عليه. سوم من ذكر الله ذكره ربه سبحانه وتعالى. هر کسی که الله عزوجل ذکر کرد، الله را ذکر میکند. به این معنی که هر کسی که یاد الله عزوجل باشه، الله به یاد او بندش هست. چون که الله میفرماید فذکرونی اذکرکم، شما من را به یاد بیاورید تا اینکه من شما را به یاد بیاورم. اگر بخواهی که در تایید و نصرت الله عزوجل باشی، پس ذکر الله عزوجل را زیاد بکن. در همه حالت الله را یاد بکن، الله در یاد تو میشه. و قال النبی صلی الله علیه و آله یقول الله تعالی انا عند ظن عبدی بی. و همچنین پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که الله عزوجل میفرماید که انا عند ظن عبدی بی، من نزد گمان بندم هستم. به این معنی که چی گمانی که در حق من میکند، پس من همون را سرش تطبیق میکنم. و انا معه اذا ذکرنی، و همچنین من همراهی بندم هستم وقتی که من را یاد میکند. فان ذکرنی فی نفسه، اگر من را یاد میکند به تنهایی در نزد خودش، ذکرته فی نفسی، ما او را در نزد خودم او را یاد میکنم. و ان ذکرنی فی ملأ،
اگر من را یاد میکند فی ملئ در یک جماعت، در یک جمع، ذکرته فی ملئ خیر منه، من او را در یک جمعی که بهتر از اینها هستند که اون جمع ملائکه است و اینا من ذکر میکنم، یاد میگیرم. بله. الرابع كثرة الذكر سبب محبة الله للعبد، فمن أراد أن ينال محبة الله عز وجل فليكثر من الذكر. چهارم، کثرت ذکر سبب به دست آوردن محبت الله عزوجل برای بندش می شود. پس هر کسی که میخواهد که به دست بیاورد محبت الله عزوجل را، پس زیاد ذکر الله عزوجل را بکند. الخامس دوام ذكر الله يوجب الأمان من نسيانه الذي هو سبب شقاء العبد في معاشه ومعاده. قال ابن القيم رحمه الله: ولو لم يكن في فوائد الذكر وإدامته إلا هذه الفائدة وحدها لكفى بها، فمن نسي الله تعالى أنساه نفسه في الدنيا ونسيه في العذاب يوم القيامة. و همچنین به طور دائمی و استمرار ذکر الله عزوجل کردن یکی از اسباب مانعت امن بدن از نسیان فراموشی الله عزوجل می شود. یعنی که الله عزوجل او را فراموش نمیکند، که این فراموشی الله اگر بندش فراموش کند، این سبب بدبختی بنده در فی معاشی و معادی، در دنیا و آخرتش می شود. سبب بدبختی بنده در دنیا و آخرت می شود وقتی که الله او را فراموش بکند. چون که ابن قیم رحمه الله می‌فرماید که ولو لم يكن في فوائد الذکر و ادامته، اگر در همین فایده های ذکر و دوام دادن ذکر اگر همین فایده اگر نباشد، میگه همین یک فایده فقط، میگه همین فایده اگر باشد میگه کفایت میکند. الا هذه الفائده وحدها لكفى بها، فقط همین یک فایده باشد، همین فایده باشد میگه و کفایت میکند. و فایده همین است که کثرت ذکر الله عزوجل کردن، کثرت ذکر الله عزوجل کردن این سبب می شود که الله او را فراموش نکند. ابن قیم میگه که اگر همین فایده نمیبده، اگر هیچ فایده نمیبده، فقط مگر همین فایده که از فواید ذکر الله عزوجل نیست که در فراموشی الله قرار نمیگیری، کفایت میکنه. میگه فمن نسی الله تعالی انساه نفسه فی الدنیا، پس هر کسی که الله را اگر فراموش بکند، الله نفس او را فراموش میکند در همین دنیا، و نسیه فی العذاب یوم القیامه، و الله عزوجل او را فراموش میکند در چی؟ در عذاب در روز قیامت. در روز قیامت وقتی که بنده عذاب میکشد و عذاب داده میشد براش، دیگه الله عزوجل این بنده چه فراموش میکنه، به خاطری که این بنده در این دنیا الله را فراموش کرد. الله میفرماید ولا تکونوا کالذین نسوا الله فانساهم، شما نباشید مانند کسانی که الله را فراموش کردند پس الله اونها را فراموش کنندک. و همچنین الله میفرماید که و من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. الله عز وجل میفرماید که و من اعرض عن ذکری، الله عز وجل میفرماید که و من اعرض عن ذکری، هر کسی که اگر از ذکر من اعراض بکند، من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا. ذکر اجا عام، بعض المفسرین قرآن ذکر کردن و بعض المفسرین ذکر عام. و من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا، برای او معیشتی تنگی، سختی که دیگه در زندگیش همیشه تنگی است، سختی است، همیشه مشقت است براش. الله عز وجل که برای این نفر میدهیم و نحشره یوم القیامة اعمى، و او را ما حشر میکنیم در روز قیامت در حالتی که این نفر چی است؟ کور است. و حتی این نفر در روز قیامت میگه قال رب لما حشرتنی اعمى، ای الله چرا مرا کور حشر کردی؟ چرا مرا ای الله چرا مرا کور حشر کردی در حالی که من در دنیا میدیدم؟ قد كنت بصيرا. چی میگه؟ آیاتی من آمده و آیاتی من را فراموش کردی و امروز از جمله همون فراموش شده ها هستی. و كذلك اليوم تنسى، و امروز چی میشه؟ تو فراموش کرده میشوی. و نادى اصحاب النار اصحاب الجنه ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقكم الله، برای ما آب برای ما بده، یا اینکه اون چیزی که الله برای شما رزق داده است برای ما چیزی هم باشه برای ما بدهید. اونا چی میگن؟ قالوا ان الله حرمهما على الكافرین، الله اینا حرام کرده است برای کافرین و برای شما داده نمیتوانیم. به خاطر چی؟ الذين اتخذوا علت اول، سبب اول الذين اتخذوا دینهم لهوا ولعبا، کسانی هستند که دین را بازیچه گرفتن، لهو و لعب. و غرتهم الحیات الدنیا، علت سوم، سبب سوم و غرتهم الحیات الدنیا،
حیات دنیا اونها را فریب داده، حیات دنیا اونها را فریب داد. و دیگر فالیوم ننساهم کما نسوا لقاء یومهم، علتی سوم فالیوم ننساهم کما نسوا، پس امروز ما فراموش میکنیم اونها را، کما نسوا لقاء یومهم هذا، همچنان که لقاء و ملاقات این روز را اونها فراموش کردن، امروز اینها چی میشوند؟ فراموش کردن میشوند. نسأل الله السلامة والعافية. ما قدر اكتفاء مكريم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا علما ويقينا وفهما. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.